از اونجایی که من تجربه کار توی کلینیک دیابت رو دارم، یه چیز خیلی جالب از این 4 تا قند خون یادم اومد و اون اینه که یه سری از افراد مبتلا به دیابت زمانی که نوبت مراجعهشون میشه سعی میکنن رژیم غذاییشون رو رعایت کنن تا یک قند خون قشنگی رو اینجا یادداشت کنن. حالا درسته بعضیاشون یکی در میون قند خونشون رو می‌نویسن، ولی خب سعی میکنن رژیم غذایی رو اون چند روز قبل از مراجعه رعایت کرده باشن، در صورتی که این کاملا اشتباهه. دکتر قرار نیست به شما کارت 100 آفرین بده، قراره وضعیت واقعی شما رو بررسی کنه. یعنی اون رژیم غذایی که داشتین، اون روتینی که همیشه داشتین رو شما ادامه بدین و اون 2-3 روز قبل مراجعه اینجا قند خونتون رو یادداشت کنید تا پزشک دوز دقیق داروهای شما رو بررسی کنه، وضعیت واقعی شما رو بررسی کنه. این مورد توی دیابتیای نوع 2 خیلی شایع بود و من خیلی برام جالب بود. نمیدونم شما هم تا حالا پیش اومده که قند خون دروغی بنویسید؟ حالا رعایت کردن رژیم غذایی از چند روز قبل مراجعه به کنار، بعضیا میان قند خون دروغی می‌نویسن. مثلا من خودم بچه که بودم، از یه سنی به بعد که دیگه کاملا مسئولیت گرفتن قند خونم با خودم بود، به خاطر اینکه مورد سرزنش قرار نگیرم، حالا چه از طرف دکترم چه از طرف مامانم، می اومدم یه قند خون دروغی می نوشتم و خب این کار اشتباهیه، ولی میدونم اکثر بچهای تیپ 1 این کار رو انجام دادن. بگید نه؟ ولی یه بار از پزشکم پرسیدم اگه یه بچه قند خون دروغی بنویسه شما متوجه میشی؟ گفت بله، یکیش خودت. من چرا این کار رو انجام میدادم؟ خب من وقتی که اومدم روی پمپ انسولین، کلا کنترل با پمپ انسولین رو به خودم آموزش دادن، یعنی مامان من بلد نبود و اینکه از اون تایم به بعدش کلا کنترل قندم و مسئولیتش رو مامانم واگذار کرد به خودم. و حالا ذهنیتی که در مورد پمپ انسولین داشت، الان میبینم خیلی از خانواده هم دارن، این بود که خب دیگه پمپ داره دیگه، میتونه به خوبی از پس مدیریت قند خونش بر بیاد، در صورتی که وقتی که پمپ انسولین میذاری باید تو هم همکاری کنی با پمپ انسولین. 50% یک کنترل مطلوب و پمپ برای تو رقم میزنه و بقیهش بستگی به خودت و مدیریت خودت داره. و خب من چون بچه بودم خیلی وقتا خب همکاری لازم رو من با پمپ نداشتم و این باعث میشد که قند خونم خارج از محدوده بره. من چون پمپ انسولین داشتم این توقع رو از من داشتن که همیشه قندام در محدوده هدف باشه، ولی خب گاهی با این دستگاه من همکاری نمی کردم، کربوهیدراتم رو نمی دادم، گاهی هم اصلا تقصیر من نبود، مثلا به شکمم که من وصل می کردم خیلی بلا سرم می اومد، برای همین ترجیح می دادم همیشه به پام وصل کنم، قسمت خارجی ران پا نصب می کردم، همون قسمتی که انسولین می زنی، برام راحت تر بود. به شکم که وصل می کردم تو مدرسه که بودیم، مثلا زنگای ورزش یا اردوها، این پیچه باز می شد، پیچه ست، و انسولین به جای که وارد بدنم بشه میریخ بیرون و همین باعث افزایش قند خونم میشد و دستگاه خب آلارمی نمیداد. من زمانی متوجه میشدم انسولین وارد بدنم نمیشه که علائم افزایش قند خون رو در خودم میدیدم. ولی خب گاهی اوقاتم مسیر انسولین از داخل مسدود میشد، یعنی اون آنژوکت پلاستیکی که داخل بدنم بود حالا توسط خون یا چربی مسدود میشد و انسولین وارد بدنم نمیشد و اگر سر صدا بود که من حتی هشدار این بیچاره رو هم متوجه نمی‌شدم، مگر اینکه حالت ویبرش فعال بود که اونجا متوجه می‌شدم که انسولین به بدنم نمیرسه و باید دوباره یک ست مجدد نصب کنم که قند خونم بیاد پایین، یعنی انسولین برسه و بیاد پایین.